بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و آله الطاهرین و صحبه المنتجبین. یا مقلب القلوب و الابصار، یا مدبر اللیل و النهار، یا محول الحول و الاحوال، حول حالنا الى احسن الحال. عید نوروز و حلول سال نو را به همه همیهنان عزیز تبریک عرض میکنم، به خصوص به خانواده های مکرم شهیدان، جانبازان و ایثارگران، و همچنین عید رو به همه ملت هایی که نوروز رو گرامی می دارن صمیمانه تبریک عرض میکنم. آیین های ملی ایرانی اخلاقی ترین و پاکیزه ترین آیین های تاریخند. مردم ما قرن هاست که نوروز رو حفظ کردن. نوروز در ایران با آداب انسانی مثل صله رحم و مهربانی آمیخته است. یکی از ویژگی های مردم عزیز ما این است که نوروز رو همراه می کنند با قرائت قرآن، دعا و توسل. بهار امسال هم تقارن پیدا کرده با بهار قرآن و روزداری، لذا بروز معنویت و مهربانی ملت ایران شکل ویژه تری داره. در دعای تحویل سال از خدا می خواهیم که تحول و دیگرگونی احسن را برای ما مقدر فرماید. احسن الحال، یعنی بتوانیم کاستی ها و ضعف ها را به قوت تبدیل کنیم. انشاءالله به یمن این تقارن و دعاها سال جدید سال موفقیت و سرفرازی ملت ایران در همه عرصه ها باشه انشاءالله. سال 1402 سال فراز و نشیب و همراه با حوادث مهم هم شیرینی ها و شگفتی هایی داشت و هم برخی از اتفاقات تلخ را. اما برایند اتفاقات سال رشد و شکوفایی بیشتر ایران عزیز در همه بخش ها بود. رهبر معظم انقلاب اسلامی سال 1402 را سال رشد تولید و مهار تورم نامگذاری کردند. همه تلاش دولت برای تحقق این شعار متمرکز شد. رشد اقتصادی در مجموع در سال 1402 بر اساس برآورد مرکز آمار حداقل 6% خواهد بود. الان 3 سال متوالی است که کشور رشدهای بالای 4% را تجربه میکنه و این در حالی است که میانگین رشد اقتصادی در دهه 90 کمتر از 1% بوده است. در کنار بال رشد تولید، بال دیگر شعار سال مهار تورم بود. شما به خاطر دارید که از ابتدای این دولت و در مقاطع مختلف برخی از افراد مدعی بودند که تورم سررقمی خواهد شد، اما امروز که خدمت شما مردم عزیز من هستم، نه تنها آن پیشبینی های بدبینانه محقق نشد، برعکس تورم در مسیر نزولی قرار گرفت. تورم نقطه به نقطه از حدود 55% در ابتدای امسال به 35% در ماه پایانی کاهش یافت و تورم کل چیزی حدود 40% خواهد بود. یعنی در یک سال تورم نقطه به نقطه 20% کمتر شده. اینها نشان میده که ما با همراهی مردم و فعالان بخش‌های مختلف اقتصادی مسیر اصولی و درستی را برای کاهش پایدار تورم و رشد پایدار اقتصادی انتخاب کردیم. البته مردم فهیم ما مستحضرند که این به معنای افزایش نیافتن قیمت کالاها نبود. هنوز هم عدد تورم بالا و مردم به خصوص قشرهای ضعیف در فشار معیشتی هستند. اما در کنار موضوع رشد تولید و مهار تورم، وضعیت اشتغال هم سال گذشته بهبود داشت. نرخ بیکاری در پاییز 1402 کاهش کم سابقه ای داشت و به کانال 7% وارد شد و نرخ بیکاری کل سال هم از سال 1401 کمتر خواهد شد. بخشی از اشتغال ایجاد شده در قالب نهضت احیای بنگاه‌های تولیدی تعطیل و نیمه تعطیل در سراسر کشور بود که امروز تعداد آن از 7000 واحد تولیدی به حمدالله عبور کرده. نه تنها سرمایه‌گذاری و تکمیل پروژه‌ها
در این سیما متوقف نشد، بلکه ایران به کارگاه سازندگی و پیشرفت و امید تبدیل شد. طبیعتاً میشد به جای سرمایه‌گذاری هایی که چند سال دیگر به بهره برداری میرسه، دولت سرمایه رو صرف روزمره خود میکرد. همچنان که در گذشته از این تجربه های تلخ و توسعه سوز برای کشور کم نداشتیم، اما به تعبیر حکیمانه رهبر فرزانه انقلاب اسلامی، دولت نگذاشت آینده کشور قربانی روزمرگی ها شود و فردا را قربانی امروز نکرد. اجازه بدید چند نمونه از کارهای اساسی رو من یادآوری و مرور کنم. من سال 1400 دو روز بعد از مراسم تنفیذ و آغاز به کار به خوزستان رفتم. هم مهمترین مسئله و دغدغه مردم در اهواز و برخی از شهرهای خوزستان مشکل آب بود، و این در خوزستان نبود، در سیستان و بلوچستان، در کرمان، بوشهر، حتی در کردستان، همدان، مسئله مردم مسئله آب بود. بدخواهان ایران این طور تبلیغ می‌کردند که در آینده بخش‌های مهم و حساسی از کشور به علت بی‌آبی قابل سکونت نخواهد بود. امروز ملاحظه می‌کنید که در این سی ماه چه تعداد پروژه‌های مهم آبی در کشور به حمدالله به ثمر رسیده. تقریبا در هر سفر استانی چندین پروژه مهم آبرسانی به بهره برداری می‌رسه. از جمله این اقدامات سه پروژه انتقال آب از خلیج فارس و دریای عمان به استانهای شرقی و فلات مرکزی کشوره. طرح جهاد آبرسانی به روستاها امروز به 5000 روستا رسیده و تا پایان دولت به 5000 روستای دیگر هم آبرسانی انشالله انجام خواهد شد. موضوع بعد موضوع مسکنه. مسئله مسکن در ابتدای این دولت تبدیل شده بود به یک گره. هم عقب موندگی در ساخت وجود داشت، هم بلا تکلیفی. بعد از رفت آمد چند دولت هنوز 240,000 واحد مسکن مه تحویل نداده بودند و تعهدی برای دولت بود. امروز بیش از 2,400,000 مسکن در کشور در حال ساخت هست. نیمی از مسکنهای مهر تحویل به مردم شده است و نیمی دیگر انشالله در دست اقدامه که به زودی تحویل مردم عزیزمون خواهد شد. در تولید برق، تولید گاز هم مثل موضوع مسکن اقدامات قابل توجهی صورت گرفته است. دولت ما افتخار داره که به نام دولت مردمی شناخته میشه، در میان مردم و در کنار مردم هست. در 30 ماه گذشته از عمر دولت 45 سفر استانی انجام شده. اولویت این سفرها توجه به مطالبات مردم و اتمام پروژه‌های مهم و نیمه تمام قرار گرفت. سال 1402 در کنار پیشرفت و آبادانی از جهت اجرای برنامه‌ها و طرح‌های عدالت محور هم سال ویژه‌ای بود. طرح‌ها و اقداماتی مثل کالابرگ الکترونیک، بیمه رایگان سلامت برای 12 میلیون نفر از قشرهای کم درآمد، تکمیل و توسعه راه‌های روستایی، رسوندن آب و برق و گاز به روستاها. همینجا به همه مدیران و خادمان مردم در دولت تأکید می‌کنم که در سال جاری هم همه تصمیم‌ها باید با رویکرد و پیوست عدالت همراه باشه. اما در سال جدید سرعت بخشی به نهضت اتمام پروژه های نیمه تمام از رویکردهای اصلی دولته. سرمایه ها را باید به سمت کارهای تولیدی و زیرساختی هدایت کنیم و در کنار هم عقب موندگی های دهه 90 را جبران کنیم. اطمینان می دهم با توکل به خداوند قادر متعال و همراهی شما مردم عزیز و شریف، سال 1403 سال رونق بیشتر تولید و اقتصاد، کاهش بیشتر نرخ تورم و خدمت رسانی گسترده به مردم عزیز خواهد بود. هرچه در این 2.5 سال تلاش برای تکمیل طرح‌های نیمه تمام و به ثمر رساندن پروژه‌های بزرگ در بخش‌های مختلف مثل سلامت، ارتباطات، فرهنگ، آموزش، آب، برق، گاز، راه، علم و فناوری، محیط زیست،
و حمایت از محرومان دیدید، امسال این خدمات افزایش خواهد یافت انشاءالله. طی دو سال قبل ملاحظه کردید که بیمارستان‌های نیمه تمام زیادی در کشور بهره برداری شد و دسترسی مردم به خدمات سلامت عادلانه شد. امسال هم اضافه شدن انشاءالله 9000 تخت جدید به مراکز درمانی جزء برنامه‌های دولت هست. امسال انشاءالله در زمینه برقی سازی ناوگان حمل و نقل شهری شاهد تحول خواهیم بود. در زمینه اینترنت هم ادامه تجهیز کشور به فیبر نوری در برنامه وجود داره، هم اینترنت پرسرعت برای شهر و روستا و به ویژه روستاهای بالای 20 خانوار، هم در زمینه فضایی از ابتدای این دولت به اندازه کل 13 سال قبل پرتاب فضایی انجام شد با موفقیت. امسال هم این روند پرشتاب ادامه خواهد داشت انشاءالله. مردم شریف ایران عزیز، همه آنچه در این دو سال و نیم در کنار هم برای پیشرفت کشور انجام دادیم و هر چه در ادامه این راه انجام خواهد شد با همراهی و پشتیبانی شماست. همه موفقیت ها ناشی از نصرت پروردگار و قدرت و یاری مردم عزیزمون هست. والذی ایدک بنصره و بالمؤمنین، شما مردم قهرمانان اصلی این میدان هستید. اگر امروز حرف ما در منطقه و جهان شنیده می شود ناشی از قدرت شماست. امید و قدرت شماست که به دولت امید و قدرت میده. 3 سال قبل در ایام انتخابات تعهد دادم که ما میز مذاکره را ترک نمی کنیم، اما پیشرفت کشور را هم منوط به مذاکره و اجازه و لبخند دیگران نمی کنیم. ملاحظه کردید که قراردادهای چندین میلیارد دلاری در بخش نفت و گاز در همین روزهای اخیر امضا شد، در این حال که حجم سرمایه گذاری خارجی هم در این دولت حدود 11 میلیارد دلار بوده غیر از سرمایه گذاری های داخلی. سرمایه گذاری قطعی، نه فقط امضا، تفاهم یا روی کاغذ، یعنی سرمایه گذاری قطعی و معتبر. سال گذشته سال شکوفایی حضور ایران در سازمان ها و گروه های مهم بین المللی بود. عضویت در بریکس، پس از عضویت ایران در شانگهای، دستاورد مهم دیگری در حوزه سیاست خارجی بود. تجارت کشور با همسایگان افزایش یافت. حوزه بسیار مهم آمریکای لاتین و آفریقا که متاسفانه قریب به 1 دهه با آنها کم توجهی شده بود به صورت جدی فعال شد. البته در سال گذشته وقایع تلخی هم داشتیم که همه ما را داغدار کرد. یکی از اونها حادثه تروریستی کرمان بود. 10 نفر از هموطنان مؤمن ما در این حادثه تروریستی به شهادت رسیدند. دشمن خواست انتقام شکست منطقه‌ای خود و ناکام ماندن نقشه‌هایش رو از مردم ایران بگیره. قلب ایران جریحه‌دار شد، اما ایران همچنان قوی ماند. در ماجرای غزه جلوه دیگری از ایستادگی در برابر دشمن رو شاهد بودیم. زورگویان عالم تمامی قوای خود رو جمع کردن برای اینکه 2 میلیون مردم آزاده غزه رو از بین ببرن. از جدیدترین و بروزترین بمب‌های سنگرشکن تا میلیاردها دلار پول در اختیار صهیونیست‌ها قرار دادن، اما نتوانستن. سال 1402 سال گذار از اختلافات و تنش‌های اجتماعی هم بود. دشمنان این ملت خواب‌های آشفته‌ای برای وحدت و انسجام ملی ما دیده بودند. خیال می‌کردند به خاطر فتنه تحمیلی سال 1401 توانستن به وحدت و یک پارچگی ملی ما صدمه بزنند، اما مردم ایران نشان دادند که مرد روزهای حادثه‌اند. حضور معنادار مردم در عرصه‌های مختلف آنها را مأیوس کرد. یکی از عرصه‌های حضور مردم انتخابات مجلس شورای اسلامی و مجلس خبرگان رهبری بود.
برنامه‌ریزی دشمن برای تحریم انتخابات با حضور مردم در صحنه شکست خورد. حالا دیگر نوبت منتخبان مردمه که با حفظ وحدت و انسجام به تعهداتشون عمل کنند و ما نیز امیدواریم بتونیم با همدلی و همکاری و همراهی بیش از گذشته مجلس جدید در ایجاد تحول در نظام اداری کشور و گره گشایی از زندگی مردم شاهد توفیقات بیشتر باشیم. نسخه کهنه بدخواهان ایجاد تفرقه است. هم ایجاد تفرقه در میان مردم، هم در میان مسئولان. همه باید همدل و همزبان در کنار یکدیگر توطئه‌ها را به عقب بزنیم. یک جمله هم خطاب به جوانان و نوجوانان ایران عزیز میخوام عرض کنم. فرزندان عزیز خودم، بدانید با اتکا به توان، انگیزه و اندیشه شما و به فضل پروردگار، ایران فردا به مراتب آبادتر، پیشروتر، پیشرفته‌تر از ایران امروز خواهد بود. قدر شما را میدانیم. با تمام توان و وجود برای باز کردن مسیر پیشرفت شما تلاش خواهیم کرد. در پایان وظیفه میدونم از حمایت‌ها و فداکاری‌های مردم شریف برای سربلندی ایران عزیز فروتنانه سپاسگزاری کنم. از رهبر حکیم انقلاب اسلامی که راهنمایی‌هایی و هدایت‌هایی را برای این دولت و برای ملت عزیز همواره داشته‌اند و چراغ راه برای خادمان ملت بودند صمیمانه قدردانی می‌کنم. از مجلس و قوه قضاییه، نیروهای مسلح، نهادهای انقلابی، دستگاه‌های دیگری که همدلانه در کنار دولت راه خدمت به ملت را هموار می‌کنند صمیمانه تشکر می‌کنم. یاد امام عزیز و شهدای والا مقام رو گرامی می‌دارم. نوروز و رمضان با نشاط و دلنشین و به یاد ماندنی برای مردم و همه خانواده‌های ایرانی آرزومندم و نصرت مردم فلسطین و مسلمانان جهان را از خداوند متعال خاضعانه مسئلت دارم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.